با مناسبت قدرشناسی غالیبان 15 روزه چهارم مسابقه جمع‌آوری پخته بین شهر و نواحی پختکور در مرکز ولایت صحنه تپه تاریخی قربان با اشتراک رئیس ولایت قربان حکیم زاده، معاونان رئیس ولایت، رئیسان شهر و ناحیه‌ها، رهبران تشکیلات و مؤسسه‌های ولایتی، رئیسان جماعت‌های شهرک و دهات جمع آمد دایر گشت. امید ظاهرزاده معاون رئیس ولایت جمع آمد را افتتاح بخشیده اید به نتیجه‌های مهنتی پختکوران ولایت در 15 روزه چهارم مسابقه جمع‌آوری پخته معلومات مختصر پیشنهاد نمود. سپس سردار ریاست کشاورزی ولایت امیربک تیمور مربوط به نتیجه های فعالیت ستاد ولایتی حاصل 2019 در 15 روزه چهارم معلومات داده قید داشت که طبق تحلیل ها در این 15 روزه زرافران ناحیه های همدانی، خراسان و جامی با مهنت پرمحصول در قیاس با دیگر شهر و نواحی پختکور زیاد پخته جمع‌آوری کردند. در وضعیت خاطرمان غالیبان سه جای اول ناحیه همدانی با 15,000 سومانی، خراسان 10,000 و ناحیه عبدالرحمن جامی با 5,000 سومانیگی قدرشناسی شدند. همچنین برای مهنت پرمحصول درست سفربر نمودن چینکچیان به جمع‌آوری پخته رئیس ناحیه یاوان سیدزاده جمشید همراه و رئیس ناحیه به نام ناصر خسرو نشانزاده دوران نظرعلی برای تأمین دورنمای استحصال پخته با سپاسنامه مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت سرفراز گشتند. قربان حکیم زاده رئیس ولایت ختلان ضمن این همایش غالیبان 15 روزه چهارم مسابقه جمع‌آوری پخته را با این پیروزی تبریک گفته همزمان برای تأمین دورنمای استحصال پخته و زرافران ناحیه ناصر خسرو که ششمین شده در سطح ولایت از اجرای دورنما با سربلندی برآمدند اظهار سپاس گفت. قربان حکیم زاده همچنین اندیشه‌های خود را مربوط به جریان معرکه جمع‌آوری پخته در شهر و نواحی پختکور ولایت بیان داشته افزود که بجز زرافران با همت ناحیه دنغره که امروزها علاوه به دورنمای استحصالی پخته جمع‌آوری کرده ایستادند، در دیگر شهر و ناحیه‌هایی که دورنمای استحصالی را تامین نمودند یک باره معرکه چینیش قطع گردیده است. این در حالی است که هنوز در صحراهای خواجگی‌های پختکور حاصل فراوان مشاهده می‌گردد. همچنین رئیس ولایت از آن اظهار نگرانی نمود که در قسمتی از نواحی پختکور، وخش، فرخور، جلالدین بلخی، کولاب، واسه معرکه جمع‌آوری پخته سوس جریان داشته نشان دهنده های استحصالی این ناحیه ها در قیاس با نشان دهنده ولایت در سطح پست قرار دارد. رئیس ولایت از رهبران شهر و ناحیه های پختکور، رئیسان جماعت های شهرک و دهات، رهبران خواجگی های دهقانی دعوت به عمل آورد که از روزهای مساعد فصل تیر ماه پرثمر استفاده برند و معرکه جمع‌آوری پخته را وسعت بخشند. سپس در وضعیت خاطرمان پرچم ملی از جانب غالیبان مسابقه بلند برافروخته شد. غالیبان 15 روزه چهارم مسابقه جمع‌آوری پخته نزد حاضرین سخن نموده اظهار داشتند که در زمینه دستور و سفارش‌های رهبریت سطحی عالی مملکت مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت جهت راه ندادن به تلفیابی حاصل موجوده نیم بد نیز کوشش می‌نمایند که معرکه جمع‌آوری پخته را وسعت تازه بخشیده نتیجه‌های بلند استحصالی را نایل می‌گردند و در راستن خرمن 275,200 تانگی ولایت حصه مناسب می‌گذارند. شاعر موفق دور امیرشاه ختلانی با قرائت پاره‌های شعری خاطر اهل همایش را بولیده نمود.